ستاره طارق یا نایبرو، آیا این دوتا یکی هستن یا ما فقط داریم بیش از حد بین ارتباط بینشون میگردیم؟ این ستاره و سیاره یکی با ریشه های قرآنی، یکی هم با ریشه های اسطوره‌ای، چطور ممکنه به همدیگه ربط داشته باشن؟ آماده اید؟ پس حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. تو قرآن خیلی صحبت از ستاره ها میشه. اصلا خدا گیر داده به این ستاره ها. 150 تا آیه در رابطه با ستاره ها داریم. حتما یه چیزی هست دیگه. وقتی هم که صحبتش میشه میگه لا تعلمون، نه لا تعقلون، یعنی فعلا علمش رو ندارید. نمیگه عقلتون بهش نمیرسه. بذارید یه مثال بزنم در این رابطه. فکر کنید یه پزشکی هستش که از من و شما خیلی نسبت به سلامتی آگاهی داره. حالا همین پزشک میره سیگار میکشه. خب این پزشک علمش رو داره، عالم به این قضیه است، ولی خب و ما ادراک مع طارق یه جوری میگه انگار مثلا تو چی میفهمی طارق چیه؟ طارق راهساز و کوبنده یعنی چی؟ ما واقعا نمیدونیم. قبل از اینکه بحث اصلی رو شروع کنیم میخوام شگفت زدتون کنم. از یه ستاره‌ای توی قرآن اسم برده شده به اسم خنس. دیدین بعضی وقتا مثلا به یک نفر میگیم ببین طرف یارو خناسه، من شر وسواس خناس، یعنی وسوسه‌گر ناپیدا. خدا میگه این ستاره خنسه، یعنی ته ناپیدا بازیه. یه ستاره‌ایه که دیده نمیشه. بعضی وقتا با خودم فکر میکنم میگم مثلا 300-400 سال پیش کسایی که این متون رو میخوندن، عالم هم بودن، سواد داشتن، پیش خودشون فکر نمیکردن خدایا گرفتی ما رو، این چیه داری میگی؟ یعنی چی ستاره ناپیداست؟ آخه اصل ستاره نوردار بودنشه. خنس یعنی ناپیدای مطلقه، هیچ کس نمیبینتش، نه نور رو به خودش جذب میکنه نه نور از خودش ساطع میکنه. دقت بکنید اگه یه خورده نور رو به خودش جذب بکنه دیده میشه. تازه بعد از اینا میگه الجوار، یعنی حرکت داره. تازه بعد از اینا میگه الکنس. دیدین بعضی وقتا به یه کسایی میگیم طرف کنسه، یعنی همه چی رو جمع میکنه. اصلا اعراب به جارو میگن مکنسه، ستاره‌ای که اصلا دیده نمیشه، حرکت میکنه، همه چیز رو میبله. ته قورت دادنه. خدا قسم به این ستاره میخوره. آخه شما چی میفهمید؟ یه لحظه فکر بکنید 1400 سال پیش تو صحراهای عربستان بین قبایلی که از برکه آب میخوردن که معذرت میخوام شطورشون اونجا رفع حاجت میکرده، یکی بلند میشه این حرفا رو میزنه. خب من به این میگم اعجاز. بلک هول یا سیاهچاله فضایی یه ستاره‌ای بوده که الان دچار فروریزش شده و انقدر جاذبه زیاده همه چیز رو بین راه خودش میبنده. واسه همینه که دیده نمیشه. تازه ناپایدارم هست. حالا چجوری به وجودش پی بردن؟ با استناد به اتفاقاتی که دور و بر اجرام نزدیک بهش میفته. تو سال 1916 هم تازه آقای کارل شوارزشیلد، تازه هم سال 1916 آقای شوارزشیلد با راه حل‌های علمی این رو اثبات میکنه. کلاً هم 200 سال بوده که بحث علمی در رابطه با سیاه‌چاله‌های فضایی رواج داشته. اصلی ترین بحثش هم که برمیگرده به قانون نسبیت انیشتین. خیلی بحث علمی شد، زیاد ادامهش نمیدم، ولی خب چیزی که همین 100 سال پیش تازه اثبات شده، ولی خب 1400 سال پیش توی یه کتابی در رابطه باهاش صحبت شده، من بازم تکرار میکنم، من به میگم معجزه، شما رو واقعا نمیدونم. خب بریم سراغ موضوع اصلی که امروز این ویدیو رو واسش ساختیم، ستاره طارق. خب میرسیم به موضوع اصلی، ستاره طارق. توی قرآن طارق توی سوره‌ای به همین اسم ذکر شده. واسم عود طارق و ما ادراک مع طارق النجم الثاقب. حالا سوال اینه که طارق یعنی چی؟ کلمه طارق از ریشه عربی تا ر قاف گرفته شده.
توی عربی ترقه به معنای کوبیدن یا ضربه زدن استفاده میشه، مثل در زدن. توی این آیه طارق به معنای چیزی تعبیر شده که شبها ظاهر میشه، مثل کسی که نیمه شب در میزنه و توجه رو جلب میکنه. اما خب چرا توی قرآن طارق رو ستاره‌ای ثاقب معرفی میکنه؟ ثاقب یعنی نفوذ کننده، چیزی که نور یا قدرتش از میون موانع عبور میکنه. اینجا مفسرها چند تا احتمال رو مطرح کردن. مثلا میگن که طارق میتونه یه شهاب سنگ باشه که تو شب میدرخشه و از آسمون میگذره. شاید به یه ستاره نوترونی یا پدیده‌ای مثل انفجار ابرنواختری اشاره بکنه، یا شاید هم به طور نمادین به پیام‌ها و نشونه‌های الهی اشاره میکنه که ذهن و روح آدم‌ها رو بیدار میکنن. این که میگن ستاره طارق وقتی رد میشه و همه چیز تغییر میکنه، نشونه چی اصلا؟ یعنی چی؟ برای پاسخ به این سوال بهتره از یک دید دیگه بهش نگاه کنیم. توی منابع دینی طارق به عنوان یک نشانه یا آیت معرفی شده و این نشونه معمولاً به چیزی خیلی مهمتر از خودش اشاره میکنه. توی تفاسیر قرآن و روایات شیعی بعضیا طارق رو با حوادثی پیوند میدن که میتونه پیش درآمدی برای اتفاقات آخرالزمانی بشه. اما چرا؟ بذارید ساده و شفاف توضیح بدم. توی تفاسیر طارق به ستاره‌ای تعبیر شده که با ثاقب بودنش، یعنی نفوذ کننده بودنش و جلب توجهش، یه پیام به همراه داره. این پیام چی میتونه باشه؟ خب بعضی از مفسران اینجا میگن که طارق میتونه به ظهور اشاره مستقیم کنه. از دید شیعی طارق چه معنایی داره؟ یکی از نکات جالب اینه که توی فرهنگ دینی شیعه ستاره ها و نشانه های آسمونی اغلب با وقایع آخر زمان پیوند دارن. روایت هایی هست که میگه قبل از ظهور حضرت مهدی نشانه هایی توی آسمون ظاهر میشن. خب شاید طارق یکی از همون نشونه ها باشه. مثلا توی بعضی از احادیث صحبت از یه ستاره درخشان یا یه شهاب عجیب شده که نزدیک ظهور مردم رو متوجه آسمون میکنه. این ستاره میتونه یه جور هشدار باشه، زمان زیادی باقی نمونده، بیدار بشید، همچین چیزی. آیا طارق فقط یه پدیده طبیعیه؟ خب نه فقط. از دید دین پدیده های طبیعی همیشه لایه های عمیق‌تری هم دارن. مثلا وقتی زلزله یا خسوف یا کسوف میشه، اینا فقط که اتفاق علمی نیستن، اینا نشونه هایی هستن که خدا برای تفکر و تذکر به ما میده. اینا نص صحیح قرآن ها، من خودم نمیگم. پس طارق هم همینطوره. ممکنه یه ستاره واقعی باشه یا یه پدیده نجومی خاص، ولی پشتش یه پیام الهی هستش. بشریت آماده باش، تغییرات بزرگی در راهه. حالا خب برسیم به نایبرو یا نیبرو یا سیاره ایکس که این روزا خیلی در رابطه باش داره صحبت میشه. نایبرو یکی از اون داستانایی که از ترکیب اسطوره و علم و تخیل ساخته شده. این مفهوم اولین بار توی فرهنگ سومریا مطرح میشه. نایبرو توی زبان سومری به معنای جایگاه عبور یا ستاره‌ای که از کنار ما میگذره استفاده شده. اما چطور این اسم به یه سیاره فرضی توی تئوری های آخر زمانی تبدیل میشه؟ جوابش خیلی ساده است. توی دهه 1970 یه آقایی به اسم زکریا سیچین توی کتابش از متون سومریا استفاده میکنه و میگه نایبرو یا نیبرو یه سیاره ناشناخته است که هر چند هزار سال یک بار به نزدیکی زمین میرسه. اما خب ویژگی‌های نایبرو چیه؟ گفته میشه نایبرو یه مدار بیضوی خیلی عجیب داره. هر وقتم که نزدیک زمین میشه فاجعه‌هایی مثل زلزله، سیل یا تغییرات اقلیمی ایجاد میکنه. بعضی‌ها حتی میگن که این سیاره خونه بیگانه ها و تمدن‌های پیشرفته است. بگذاریم. اما واقعیت اینه که جامعه علمی هیچ مدرکی برای وجود نایبرو
نداره. چیزی که ازش مطمئنیم اینه که این سیاره بیشتر توی تئوری‌های توطئه محبوبه، نه توی نجوم. حالا شنیده شده که بعضیا میگن سیاره X همون سیاره نایبرو هستش. بیایم این رو بررسی کنیم. مثلا سیاره X چیه؟ سیاره X گاهی به عنوان سیاره نهم شناخته میشه. یه سیاره فرضی توی منظومه شمسیه. میگن که برای توضیح بعضی از ناهنجاری‌ها و اتفاقات عجیب و غیر قابل پیش بینی این سیاره رو باعثش میدونن، چون خیلی بزرگه و 10 برابر زمینه. برای همین روی نپتون که دورترین سیاره منظومه شمسیه تأثیر میذاره. ولی خب دقت کنین تا حالا همچین چیزی اثبات نشده. این اتفاقات میتونه دلایل بیشماری داشته باشه. منظورم اون ناهنجاری هاست که دلیلشو این سیاره میدونه. این سیاره فرضیه. خب تازه اگه این سیاره اگه وجود داشت تا الان دیده میشد دیگه. چطور نپتون که اینقدر کوچولوئه دیدنش، ولی این سیاره که 10 برابر زمینه هنوز ندیدن؟ یه خورده باوری سخته. بیایید حالا یه نگاه دقیق تر بکنیم به ریشه های زبانی و تاریخی این دوتا اسم. طارق، همونطور که گفتم این اسم از ریشه عربی قاف گرفته شده، در لغت به معنای کوبیدن و در زدنه. توی فرهنگ عربی طارق معمولاً به کسی گفته میشه که شبها میاد و با کوبیدن در خبر از وجود خودش میده. اینجا قرآن از طارق به عنوان ستاره‌ای که شبها ظاهر میشه یاد کرده. انگار این ستاره یه پیام‌آوری که با نورش دل تاریکی رو میشکافه و به ما نشونه‌ای از قدرت خدا میده. البته این تفسیر خودمه. نایبرو هم تو زبان سومریا به معنای محل عبور یا تقاطع استفاده شده. بعضیا میگن نایبرو به مفهوم نجومی توی متون سومری بوده، اما خب آقای سیتچین این مفهوم رو گسترش داده و گفته که نایبرو یه سیاره خاصه. و اما میرسیم به اصلی ترین سوالی که این روزها همه جوانها رو درگیر خودشون کرده و میگه که الان دیگه آخر زمانه و همه چی قراره برگرده و اینجور چیزا. آیا نایبرو و طارق یکی میتونن باشن؟ خب شباهتاشون که زیاده انصافا. هر دو به یه پدیده عجیب و مرموز اشاره دارن. هر دو به عنوان علامت و هشدار مطرح شدن. هر دو توی بحث‌های آخر زمانی جایگاه خاصی دارن، اما خب تفاوت‌هاشون هم اساسیه. مثلا توی منشأ طارق یه مفهوم دینی و قرآنیه، ولی نایبرو بیشتر توی اسطوره و شبه علم مطرح شده. از لحاظ ماهیت هم که کلاً طارق یه ستاره است، نایبرو یه سیاره فرضیه. توی علمی بودن هم که میشه گفت طارق میتونه به پدیده های نجومی واقعی اشاره داشته باشه، ولی خب نایبرو هیچ مدرک علمی پشتش نیست. خب قبل از اینکه با نتیجه گیری این ویدیو رو به پایان برسونم ازتون خواهش میکنم این ویدیو رو لایک کنین، چون کلی وقت من گرفت من بتونم این متن رو کنار هم دیگه بچینم و همچین ویدیوی خوشگلی براتون درست کنم. ببینید حرف آخر اینه: ستاره طارقی پیام از قدرت خداست، یه چیزی که ما رو به فکر وامی داره. اما نایبرو یه داستان جذابه که شاید بیشتر تخیلی باشه تا واقعی. نوبت شماست. فکر میکنین که این دوتا میتونن یکی باشن؟ آیا هیچ ارتباطی با همدیگه دارن؟ حتما نظرتون رو واسمون کامنت کنید و دیدن این دوتا پلیلیست رو هم از دست ندید که خیلی جذاب و میتونه بهتون کمک کنه تا انتشار یک ویدیوی دیگه.